الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا مهتديا لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعضی از برادران بر ما ارسال کردند آوازی را که در او آواز اجازت داده شده است برای قرائت قرآن در نزد قبر و یا در قبرستان. دو روایت را دلیل آورده است و ما خواستیم بیان کنیم که آن دو روایت ضعیف است و اینچنین خواستیم با حدیث های صحیح بیان کنیم که قرائت قرآن در نزد قبر جایز نیست. اما حال حاضر تنها رد میزنیم و بیان میکنیم ضعیف بودن آن دو روایت را و انشاءالله در درس دوم بیان میکنیم حکم قرائت قرآن را در نزد قبر با حدیث های صحیح اثبات میکنیم که قرائت قرآن در نزد قبر جایز نیست و اینچنین در مذهب حنفی نیز کراهیت وجود دارد، یعنی جایز نیست و انشاءالله در درس دوم بیان میکنیم. اما برادران عزیز، پیش از آن که داخل موضوع شویم برای شمایان تذکراً دو حدیث را ذکر میکنیم. حديث أول در صحيح مسلم عن محمد بن سيرين قال إن هذا العلم الدين فانظروا عمن تأخذون دينكم. محمد بن سيرين رحمه الله گفتن البته که این علم دین است و نظر کنید که این دین را از کی میگیرید. حدیث دوم اینچنین در صحيح مسلم از حدیث محمد بن عبد الله قال سمعت عمدان بن عثمان سمعت عبد الله بن المبارك يقول الإسناد من الدين ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. عبد الله بن مبارك رحمه الله گفتن البته که سند و البته علم رجال و علم راوی ها، یعنی سند این از دین است و اگر سند نمی بود گفتن هر یک انسان چگونه که میخواست سخن میکرد گفتن. به همین خاطر برادران عزیز لازم است و واجب است که هر یک انسانی که از جانب دین سخن کرد باید تأکید کرده شود سخن او و باید تأکید کرده شود صحت دلیل آورده اش را و در نزد تمام عالم ها اتفاق است برای جایز بودن دعا بر مرده یا استغفار کردن بر مرده و یا صدقه کردن بر مرده یا حج و عمره کردن. اما مسئله قرائت قرآن را بیان میکنیم. اول اون روایتی که آورده است همه کسا گوش میکنیم و بعد بیان میکنیم. رحمان ابن العلا ابن اللجاج از پدرش روایت میکنه که پدرش لجاج ابو خالد رضی الله عنه فرمود که ای پسر جان من، چون مرا در لحد گذاشتی بسم الله و علی ملت رسول الله صلی الله علیه و سلم بگو، بعداً بر من خاک را برابر داخل قبرم بریز، سپس نزد سری من اولی سوره بقره و اخیرش را بخوان، چون من از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدم که همین را میخواندند. این حدیث را امام طبرانی در کتاب کبیرش میاره و بیان میکند که رجاله موثوقون، یعنی رجال راویای این حدیث همه ثقه هستند. در حقیقت این روایت وجود دارد در کتاب طبرانی معجم الکبیر. اما برادران عزیز در این روایت ها یک چند کمبودی ها وجود دارد. به همین خاطر از شمایان خواهش آن را داریم که
باید با دقت گوش دهیم، گوش اندازیم تا اینکه مشکلی حدیث را بفهمیم که در کجا هست یا مشکلی روایت را بدانیم که در کجا مشکل دارد. اول روایت طبرانی من طریق عبد الرحمن ابن العلاء ابن اللجلاج، اما آدم لجاج خوند، لجاج نیست، لجلاج. عن أبيه قال لي أبي يا بني إذا أنا مت فألحدني، فإذا وضعتني في لحدي فقل بسم الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم سن علي الثر سنا، ثم اقرأ عند رأسي بفاتحة البقرة وخاتمتها، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. این در روایت طبرانی هست. ما گفتیم در روایت یک چند مشکل وجود دارد. اولین مشکل بزرگ مشکل راوی ها و دوم مشکل مخالفت لفظ با دیگر لفظ. سیوم مشکل حدیث در هر یک روایت با لفظهای مختلف وارد شدگی است. و چهارم مشکل این حدیث ها یا این روایت ها مخالف است بر حدیث های صحیح. انشاءالله بیان میکنیم. همون روایتی که ذکر کرده شد، وقتی که من وفات کردم در نزد سر من اولی سوره بقره را و آخری سوره بقره را بخون و من شنویدم این را از رسول الله صلی الله علیه و سلم. این در روایت طبرانی. اما در روایت بیهقی و در روایت خلال در کتاب امر معروف و نهی عن المنکر صفحه 87 با این لفظ نیز ذکر کرده شده است. لفظ را میخونیم: اذا انا مت فضعني في اللحد وقل بسم الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسن علي التراب سنا واقرأ عند رأسي بفاتحة الكتاب وأول البقرة وخاتمتها، فإني سمعت عبد الله بن عمر يقول هذا، فجعله موقوفا من قول ابن عمر، يعني قول ابن عمر ليس بحديث. در روایت بیهقی این لفظ آمده است و ذکر کرده شده است. لفظ این است که وقتی که مرا به قبر گذاشته سوره یعنی فاتحه را نیز بخوان. اما در روایت طبرانی سوره فاتحه وجود ندارد و اول سوره بقره را بخوان و آخر سوره بقره را بخوان که من شنویدم این را از عبدالله ابن عمر. یعنی در روایت بیهقی گفتند که من شنویدم این را از عبدالله ابن عمر، اما در روایت طبرانی گفتند من شنویدم این را از رسول الله صلی الله علیه و سلم. این مخالفت لفظی هست. میگذاریم به سند. این سند ضعیف است و این قصه از عبدالله ابن عمر صحیح نیست. برای چه؟ برای آن که عبدالرحمن ابن العلاء ابن اللجلاج رجل مجهول. عبدالرحمن ابن العلاء ابن اللجلاج آدمی مجهول است و غیر مبشر ابن اسماعیل از عبدالرحمن ابن العلاء دیگر کس این حدیث را روایت نکرده است. این قولی که هست قول امام ذهبی در کتاب میزان الاعتدال مجلد 2 صفحه 579. در سند این حدیث قول امام ذهبی را بیان کردیم و بیان میکنیم قول حافظ ابن حجر را در کتاب تقریب صحیفه
348 در ترجمه عبدالرحمن ابن العلاء اللاجلاج حافظ ابن حجر گفتن فهو لين الحديث يعني حديثه ضعيف. عبدالرحمن ابن العلاء لين الحديث است، یعنی حدیث عبدالرحمن ضعیف است. قول ابن حجر در کتاب تقریب. این روایت رو بیان کردیم که ضعیف است. در مقابل این روایت صحیح رو بیان میکنیم با این لفظ، اما لفظ قرائت سوره بقره اولش یا آخرش وجود ندارد. در سنن ترمذی از حدیث نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أدخل الميت القبر قال بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. در سنن ترمذی از روایت نافع و از ابن عمر که البته رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که مرده رو به قبر گذاشته میشد چی میگفتن؟ بسم الله و بالله و علی ملت رسول الله. این روایت در سنن ترمذی وجود دارد. امام ترمذی گفتن این حدیث حسن است و صحیح است. این روایت با دیگر لفظ نیز ذکر کرده شده است در کتاب ترمذی اینچنین. اما در روایت دیگر از روایت ابو صدیق الناجی، ما در روایت اول از کی گفتیم؟ از نافع عن ابن عمر، اما در روایت دوم ابو صدیق الناجی عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أدخل الميت القبر قال بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. این روایت دوم را نیز امام ترمذی صحیح گفتند و تمام علمای اهل علم حدیث اتفاق کردند که این مقدار حدیث صحیح است، یعنی تنها مقدار بسم الله و بالله و علی ملت رسول الله این مقدار صحیح است. اما در روایت طبرانی اضافه کرده شده است با این مقدار کدام لفظ رو؟ لفظ قرائت اولی سوره بقره رو و آخر سوره بقره رو. ما بیان کردیم که روایت طبرانی ضعیف است و روایت صحیح رو آوردیم و گفتیم که در روایت صحیح قرائت سوره بقره وجود ندارد. این روایت رو دوام میدهیم. در کتاب نیل الاوطار شوکانی روایت عبدالرحمن ابن العلاء ابن اللاجلاج ذکر کرده شده است. روایت رو قرائت میکنیم. قال لي لاجلاج يا بني إذا أنا مت فألحدني فإذا وضعتني في لحدي فقل بسم الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم سن علي التراب سنة ثم اقرأ عند رأسي بفاتحة البقرة وخاتمتها فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. در کتاب نیل الاوطار شوکانی این روایت نیز آمده است، ذکر کرده شده است. اما امام بیهقی و امام حاکم و احمد بن حنبل رحمهم الله در تعلیق شعیب ارناؤوط اسناده ضعیف جدا، سند این حدیث خیلی ضعیف است گفتن. این روایت را دوام میدهم. قال ابو بكر الخلال رحمه الله في كتاب امر بالمعروف والنهي عن المنكر. ابو بكر الخلال در کتاب امر معروف و نهی عن المنکر در صفحه 88 این روایت رو با دیگر صیغه یعنی با دیگر طریقه ذکر کردند. اخبرني الحسن بن احمد الوراق قال حدثني علي بن موسى الحداد وكان ابن حماد المقري فأخبرني قال كنت مع أحمد بن حنبل ومحمد بن قدامة الجوهري في جنازة فلما دفن الميت
جلس رجل ضرير يقرأ عند القبر فقال له أحمد يا هذا إن القراءة عند القبر بدعة. فلما خرجنا من المقابر قال محمد بن قدامة لأحمد بن حنبل يا أبا عبد الله ما تقول في مبشر الحلبي؟ قال ثقة. قال كتبت عنه شيئا؟ قلت نعم. قال فأخبرني مبشر عن عبد الرحمن بن العلاء بن اللاجلاج عن أبيه أنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عند رأسه بفاتحة البقرة وخاتمتها، وقال سمعت ابن عمر يوصي بذلك. فقال أحمد ارجع فقل للرجل يقرأ. این روایت در کتاب خلال است با این طریقه، یعنی طریقه که گویا که احمد بن حنبل و محمد بن قدامه در یک جنازه اشتراک کرده باشند، بعد مرده را به قبر گذاشتن، یک انسان در آنجا قرآن را قرائت کرد. احمد بن حنبل به او انسان چی گفتند؟ یا هذا ان القراءة عند القبر بدعه. قرائت قرآن در نزد قبر بدعت است. اما موضوع ما اینجا نیست، موضوع ما در آخرش است. خلاصه وقتی که خارج شدن از قبرستان، محمد بن قدامه احمد بن حنبل را پرسیدند که ای ابا عبدالله شما چی فکر دارید از مبشر الحلبی؟ احمد بن حنبل گفتند ثقه. بعد این روایت عبدالرحمن را ذکر کردند. کدام روایت را؟ روایت عبدالرحمن ابن العلاء ابن اللاجلاج که وقتی که مرا قبر کرده قرائت کن در نزد سر من اول سوره بقره را و آخر سوره بقره را، و گویا که وصیت کرده باشد بر او ابن عمر. وقتی که این قرائت را گفته شدن، یعنی بین احمد بن حنبل و ابن قدامه، احمد بن حنبل گفتن بر ابن قدامه برو و بر او مرد بگو که قرائتش را دوام دهد. این لفظ در کتاب خلال، یعنی کتاب امر معروف و نهی عن المنکر ذکر کرده شده است، همین لفظ. اما میگذاریم به اسناد. هذا اسناد لا يحتج به. از این سند حجت گرفته نمی شود. برای چی؟ برای اون که حسن ابن احمد الوراق مجهول و كذلك شیخه. ما در روایت گفتیم حسن ابن احمد الوراق، علی ابن موسی الحداد، این دو انسان ها، دو راوی ها مجهول هستند، چگونه که در احکام جنائز ذکر کرده شده است در صفحه 192. و این روایت را دوام میدهیم. وقال الخلال ايضا واخبرنا ابو بكر ابن صدقه قال سمعت عثمان بن احمد بن ابراهيم الموصلي قال كان ابو عبد الله احمد بن حنبل في جنازه ومعه محمد بن قدامه الجوهري قال فلما قبر الميت جعل انسان يقرأ عنده فقال ابو عبد الله للرجل تمر الى ذلك الرجل الذي يقرأ فقل له لا تفعل. فلما مضى له محمد بن قدامة مبشر الحلبي كيف هو فذكر القصة بعينها. خلاصه این روایتی که اول ذکر کردیم این همون روایت است، اما در کتاب خلال اینچنین به طریقه دیگر راوی، یعنی همون قصه که گویا که احمد بن حنبل در جنازه اشتراک کرده باشند و یک انسان در وقتی به قبر گذاشتن مرده قرآن قرائت کرده باشند و احمد بن حنبل انکار کرده باشند و پرسیدن از مبشر الحلبی و ذکر کردن همون قصه عبدالرحمن ابن العلاء اللاجلاج را که وقتی که مرا به قبر میگذارید بخوانید سوره اول سوره بقره را و آخر سوره بقره را. در این روایت نیز عثمان الموصلی لم نجد له ترجمه فلا يحتج بروايته. عثمان الموصلی ما در روایت چی گفتیم؟
سمعت عثمان بن احمد بن ابراهیم الموصلی. این عثمان الموصلی یگان ترجمه حال ندارد. مشکلی دیگر اشتراک کردن احمد بن حنبل در این جنازه با دو سبب صحیح نیست. سبب اول ما گفتیم یعنی حسن بن احمد الوراق لا يعرف، انسان مجهول است، راوی مجهول است. سبب دوم این حدیث یا این روایت مخالف روایت ابو داود است. یعنی وقتی که احمد بن حنبل را پرسیدن از قرائت قرآن در نزد قبر، احمد بن حنبل انکار کردند و گفتند و هو مذهب جمهور السلف كأبي حنيفة ومالك وشافعي أيضا ما علمت أحدا يفعل ذلك. احمد بن حنبل قراءة القرآن را در نزد قبر انکار کردند و گفتند این قول جمهور السلف است مثل ابو حنیفه و مالک و شافعی و من یگان کس را نمیدانم که این یعنی قراءت قرآن را در نزد قبر انجام داده باشد. گفتند احمد بن حنبل. و این چنین قول مشهور از تمام اصحاب احمد بن حنبل وارد شده است برای جایز نبودن قرائت قرآن در نزد قبر، چگونه که ابو داود در کتاب مسائل ذکر کردن در صفحه 224 گفتند وقتی که احمد بن حنبل را پرسیدن از قرائت قرآن در نزد قبر، احمد بن حنبل انکار کردند. و این چنین شیخ الاسلام ابن تیمیه اجماع را از اصحاب احمد بن حنبل نقل میکنند و میگویند که در مذهب احمد بن حنبل قرائت قرآن جایز نبود. و احمد بن حنبل چی میگفتند؟ قول جمهور السلف و علیها قدماء و اصحابه. این قول جمهور السلف است و تمام اصحاب احمد بن حنبل در این قول بودند، اتفاق بودند. فتاوی الکبری مجله 5 صفحه 362. حدیث اول را که او انسان ذکر کرد با تمام طریقش بیان کردیم که ضعیف است. ضعیف است. حدیث دوم را یک جای گوش میکنیم. فوتی از دنیا گذشت، او را باز و نگه ندارین و اسرعوا به الی قبره، به سوی خانه قبرش او را سرعت بکنین، یعنی به سرعت ببرین به خانه و منزل کاشانه آخرتش. در ادامهش میگه که ولیقرأ عند رأسه فاتحة البقره و عند رجلیه بخاتمة البقره، و حتما که قرائت بکنید نزد سر قبر او فاتحة البقره، یعنی که آغاز سوره بقره را، و در زیر پای او خاتمه سوره بقره را. حضرت مولا علی قاری حنفی هروی در کتاب مرقات المفاتح که شرح مشکات المصابیح است، در زیر این حدیث در کتاب جنائز باب دفن المیت خیلی بگیم دلائل ها و جواب های شافی و کافی را برای اهل بصیرت میاره. یگان دلیل شافی و کافی وجود ندارد. این یک روایت را ذکر کرد، اما ما همه روایت را ذکر میکنیم و بیان میکنیم که همه روایت ضعیف است. روایتی که ذکر کرده شد این چنین در روایت طبرانی هست در کتاب معجم الكبیر من طریق یحیی ابن عبد الله البابلوتی حدثنا ایوب ابن نهیک قال سمعت عطاء ابن أبي رباح يقول سمعت ابن عمر يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا مات أحدكم فلا تحبسوه وأسرعوا به إلى قبره وليقرأ عند رأسه بفاتحة الكتاب وعند رجليه بخاتمة البقرة في قبره. همون روایتی که ذکر کرده شد وقتی که انسان وفات میکند اون را در خانه نگه ندارید، در حال او را به قبر برید و وقتی که به قبر گذاشتید اولی سوره بقره را خوانید یا فاتحه کتاب را خوانید یا آخر سوره بقره را خوانید چگونه که ذکر کرده شد. هذا سند ضعیف، این سند ضعیف است و این چنین در این سند دو علت وجود دارد. علت اول بابلوتی، ما چی گفتیم؟ یحیی ابن عبدالله البابلوتی
این راوی بابلوت قال ابن ابي حاتم فهو ساقط ولا يجوز احتجاج به. ابن ابي حاتم در حق بابلوت چه گفتن؟ او راوی ساقط است و جایز نیست که از راوی بابلوت حجت گرفته شود. قول ابن ابي حاتم. قول ابن عدي اثره ضعيف. اثر بابلوت ضعیف است. این دو قول در کتاب تهذیب التهذیب لابن حجر الاسقلانی در مجله 11 هم در صحیفه 211. علت دوم در این راوی ایوب ابن نهیک. ما چی گفتیم؟ یحیی ابن عبدالله البابلوتی حدثنا ایوب ابن نهیک. علت دوم چی است؟ ایوب ابن نهیک. فانه اشد ضعفا منه. ایوب ابن نهیک از بابلوتی هم ضعیفتر است. ضعفوه ابو حاتم و غیره. ابو حاتم و دیگران ایوب ابن نهیک را ضعیف گفتند. وقال الازدی متروک. ازدی حدیث ایوب ابن نهیک را متروک گفتند. وقال ابو الزرعه منکر الحدیث. ابو زرعه چی گفتند؟ حدیث ایوب ابن نهیک منکر است، ضعیف است، باطل است گفتند. این سه قول در کتاب میزان الاعتدال لشمس الدین الذهبی. کتاب میزان الاعتدال لامام شمس الدین الذهبی مجله اول صفحه 294. این روایت را دوام میدهیم. چگونه که ذکر کرده شد در کتاب مشکات المصابیح این روایت آمده است: اذا مات احدكم فلا تحبسوه واسرعوا به الى قبره وليقرأ عند رأسه بفاتحة الكتاب وعند رجليه بخاتمة البقرة في قبره. این روایت نیست در کتاب مشکات المصابیح لمحمد ابن عبدالله الخطیب تبریزی این روایت آمده است، اما البانی این روایت را چه گفتند؟ ضعیف جدا. این روایت خیلی ضعیف گفتند. تمام. شاید اون کس قول البانی را قبول نکند، ما دیگر قول را میاریم. این روایت این چنین ذکر کرده شده است در کتاب بیهقی فی شعب الایمان. وعن عبد الله بن عمر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا مات أحدكم فلا تحبسوا وأسرعوا به إلى قبره وليقرأ عند رأسه بفاتحة البقرة وعند رجليه بخاتمة البقرة. همون روایتی که وقتی انسان وفات کرد در حال به قبر برید، اون رو در خانه نگاه ندارید، وقتی که به قبر گذاشتید اولی سوره بقره را بخونید و آخر سوره بقره را بخونید. همون روایت ذکر کرده شده. این روایت در کتاب بیهقی شعب الایمان وقال موقوف ليس بحديث صحيح. این موقوف است و حدیث صحیح نیست گفتند. برادران عزیز، دو روایتی که دلیل آورد، اما ما دو روایت را نه، همه روایت هایی که در این خصوص ذکر کرده شده است ذکر کردیم، بیان کردیم و اثبات کردیم با دلیل ها و با کتاب های اهل سلف. این دلیل ها چه است؟ ضعیف است. و بالخصوص زیاد از دلیل ها در کتاب طبرانی بود. یک چند معلومات ها را از کتاب طبرانی برای شما ذکر میکنیم. علم حدیث، علم سلف، علم قرن سوم ابن منده محمد ابن اسحاق رحمه الله در کتاب توحید این معلومات ها را ذکر کردند. یعنی معلومات از کتاب از تفسیر طبرانی. گفتن تفسیر طبرانی نسبت داده شده است به امام طبرانی. یعنی تفسیر طبرانی این کتاب طبرانی نیست. کاتبی کتابت کننده تفسیر امام طبرانی نیستند. این سخن را زیاد از عالم ها اثبات کردند. مشکلی دوم، در تفسیر طبرانی نقل ها وجود دارد، سخن ها وجود دارد از انسان هایی که یعنی به دنیا آمدند
بعد یک چند سال وفات امام طبرانی، یعنی وقتی که امام طبرانی وفات کردن بعد یک چند سال انسان‌هایی که به دنیا آمد از آنها روایت ها هست در این تفسیر طبرانی. و مشکلی دیگر تفسیر طبرانی یعنی کتابت کننده تفسیر طبرانی واضح است، بیان است، آشکار است که مذهبش چی بود؟ حنفی بود. یعنی مذهب کتابت کننده تفسیر طبرانی در مذهب حنفی بود، اما امام طبرانی در مذهب حنبلی بودند. و مشکلی دیگر در تفسیر طبرانی علویت الله سبحانه و تعالی رو از آسمان انکار میکنند مثل عقیده ماتریدیه، اما امام طبرانی رحمه الله اثبات میکنند علویت الله سبحانه و تعالی رو در آسمان. خلاصه جواب این است که برادران عزیز از رسول الله صلی الله علیه و سلم یگان حدیث صحیح وارد نشدگی است و این چنین از عبدالله ابن عمر یگان سند صحیح وارد نشدگی است برای مستحب بودن قرائت قرآن در نزد قبر و یا بعد دفن کردن، یا یگان سند صحیح وجود ندارد برای قرائت کردن اول سوره بقره و یا آخر سوره بقره، و عموما از یگان صحابه ها حدیث صحیح وارد نشدگی است برای جایز بودن قرائت قرآن در نزد قبر. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.